نانواخانه گنتونیک تبلشا یکی از محبوب‌ترین نانوایی‌ها در شهر آپاران ارمنستان است که به خاطر نان‌های سنتی و شیرینی‌های خوشمزه‌اش شهرت دارد. این نانوایی در خیابان باغرانیان شماره 47 قرار دارد و به عنوان یک توقفگاه محبوب برای مسافران بین ایروان و تفریز شناخته می‌شود. یکی از ویژگی‌های برجسته گنتونیک امکان مشاهده فرایند پخت نان لواش سنتی در تنورهای سنتی ارمنی است که تجربه‌ای جذاب برای بازدید کنندگان فراهم می‌کند. علاوه بر نان لواش، این نانوایی انواع نان‌های حلقه‌ای، شیرینی‌های شیرین و شور و سایی محصولات پخته شده را ارائه می‌دهد. گنتونیک نه تنها یک نانوایی است، بلکه دارای سوپرمارکت و بخش غذاخوری نیز میباشد که انواع غذاهای محلی و منطقه‌ای را ارائه می‌دهد. این مکان به خاطر کیفیت بالای محصولات و تجربه منحصر به فردش بازخوردهای مثبتی از بازدید کنندگان دریافت کرده است.